الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين بالقاسم محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتبارك الله أحسن الخالقين. صدق الله العلي العظيم. یک صلوات دیگه ختم کن محمد و خدا را شکر عزیزان من، خدا را لاکھ لاکھ شکر، کروڑ کروڑ شکر کنیم که درو مورا مسلسل دری ماهی پر از برکت، ماهی بسیار مهم، خداوند متعال رحمت خود درو شامل حال از مومنه. رحمت خود لحظه به لحظه وقتی که میگه النوم عباده، النفس و عباده، معنایش چیه؟ معنایش یه بزرگی از ما را نشون میده، بسیار بزرگه. یعنی مسلسل اگر چشم بصیرتی از شما باز شونه، باور کن که کدی چشم باطنی خو که چشم قلب خو برکت ماه مبارک رمضان را حس کنیم. مانندی که او وقتی که از بنده خدا که از این دنیا که از منه یک ترالی که درو میخواهد تیرا را رست کنه، ببخشی مبلمان صوفه سید شد میخواهد ای را در یک کشور در یک شهر دیگر ای کنه، کارگرشی نمیتنه، مگه ما خود باید ای صوفه سیت را رست کنم. امی که مورا بال مورا صوفه سیت را میخواه رست کنه، پسکی موپره، پسکی که پرید کد پس سرخو موپره، جای بجای ارمنجی از دنیا که است بازی هم گشت موره. هی مگه ما که پریدم دیدم که مردم درو امو نام یک کارگرش کی بود که درو کار سایی نمیتنست، نامشی بود اسماعیل. ای بنده خدا بگه ما هیچ خبر ندارم که ما فوت کدم. برحال ای تو من 4-5 نفر درو یک جای جمع شده. خدایا اینا چرا جمع شده؟ اسماعیل ای مبلمان را ای صوفه سیتا را رست کو، این مرزود را ای کردنی دیگه شهر، چون آرڈر که استبازی آرڈر که شده بود زود باید پارسل شده و زود باید برسه. یک بار توخ کردم که ما بالای سر زینایم، کجایم؟ بالی سر زینایم. توخ منم که خدایا اینی کاپی از من اونج خواه. آدمی شوخ طبیعت بود، معنی دست خود میک شوخ طبیعت گفت استور میشه. او خواه بود. مگه امینتر که درو سوچ میکردم که ای مایم یا ما اویم نفهمیدم. بیل اجبار دستیراز که است مرا کسی اجبار نینی، پریشر کیست پریس منه، زور میزنه، فورس منه که دستیراز برو. دستیراز که توخ کدم دیگه دنیای دیگه هستم که واقعا نباید میمدم. ما میخوایم که مو لمس از دنیا را که در ماه مبارک رمضان که رحمت خدا نازل بشه اون رو میخوایم بگم. ای مگه ما وقتی که در عالم برزخ رفتم، بنده خدا مگه دیدم که آبشار کی درو مورا، آو کی درو مورا، درخت ها کی درو مورا، اینها درو ذکر مونه، شعور داره. آبشار ذکر داره. ممکنه ساینس قبول نکنه اینه. درخت ها درو گپ میزنه. مگم زو خاطر بعضی که ما پسندو بعض اوقات در جنگل مورم تنای خو مردم مگه دیونه شده. درخت را بغل منو.
درخت را بغل منم که مگم دا اون دنیا تو گپ میزدی، تو شعور داشتی، تو ذکر میگفتی. در این دنیا ما چیم کور است و نمیگردم، لیکن ما خبر هستم که تو در شعور داری. در حال که بنده خدا اگر قرآن کم ذره متوجه میشد، قرآن میخواند، قرآن چی میگه؟ یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض. او چیزی که در زمین و آسمان ها هسته، اونها در تسبیح خدا را مونه، تسبیح خدا را مونه. اگر چشم بصیرتی از ما و شما عزیزانی من باز شونه، باور کن که رحمت خدا را مو در از این ما لمس مونیم، که قلب خو مشاهده مونیم. انسان عجیبه، انسان بسیار پیچیده پیدا شده، انسان بسیار روحشی عجیبه واقعا، که ابی خداوند متعال کوها را درست کرد، آسمان ها را درست کرد، کهکشانها را درست کرد، گلکسی ها درست شد. همین کائنات را خود چی تو کو من بریکیت بگم اکسپند شده رایه در واقعا. یک گلکسی که است ممکنه دروازه باشه برای کائنات دیگر. عجیبه، این کائنات بسیار وسیعه، بسیار وسیعه. و این کائنات میگه که هزارها گلکسیه نشی که کشاهای بسیار بزرگ که اونها مگه دروازه باشه، امکان داره که دبره کائنات دیگه. عجیبه، او خدا چقدر کائنات باشه. و تازه ما دوباره از گلکسی و امنا که بعض اوقات مگه که 2 ارب نوری سال لایت ایرز مگه که دزمو میرسن دز دنیا که رسیده، دزمو بعضی ستاره ها که رسیده لایت شی ارب ها نوری سال، او 1 ارب سال پیش والا داستان دزمو رسنده، یعنی پاست را دزمو میرسنده نه پاست. امکان داره که یک وقتی بعضی هم آیا مو میتونی د پاست بوری یا ساینس درو مثلا اینا که ناسا والای مو درو کوشش مونی که آواز از دیسا رو پیدا کنی، چون که د منی فیزیکس مو قانون بقای ماده فنا نمیشه، مو واه که د وجود مادي دیگه زبین نموری، شکل متغیر مونه، د خاک تبدیل مشی، لیکن به طور کامل زبین نموری دیگه. مشي واجب د منی قاید مغیر واجب الوجود بالغیر. این بنده خدا او دنیا حقیقیه و چند مدت آقای یمی که بنده خدا دیشو تازه گوش مکدم ساعتای 4 بجه که استمو قبل از آذان این داستان رو گوش منی تا که سحری میشه و کربلایی که اونش بیچاره شده چای میخوره که از او بزمو آردیمو سحری منی نجیکی آردیمو سحری منی. لذا ازانی من الله نور السماوات والارض و این انسان را که گفتم پیچیده هستن که جور که چرا خدا خود چیکار کرد؟ فتبارک الله احسن الخالقین. واه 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 ما چی خوب چیز جور کردو. مایک وایرلس والا چی خوب اول تارای کٹا کٹا میاد. روز بروز درو ترقی کرده رਹੀه دیگه. خدا انسان را که درست کرد، روح و نفخت فیه من روحی کرد، گفت فتبارک الله احسن الخالقین. خدا چقدر خوبصورت چیز جور کرد. تازه از من توجه کن، این دنیا بنابر علم فلسفه به انتها خوبصورته. لاست خوبصورتی از دنیا علمیه. از این که خوبصورت جور نمیشد در من فلسفه ثابته، چون خدا میگه احسن الخالقین، احسن الخالقین. لیکن اونهایی که توفیق ملاو شده شیرا که او دنیا را دیده در کوما رفته آماده، امکان در ساینس میگه 15 سال یا 20 سال 30 سال در منی دماغ دکتر صاحب شده میگه دماغ کسته تا 15 منیت تمامی زنده هسته و ممکنه که سر ریپیت کنه موچیم که در انسان ممره. منش تحقیق دیگه. من خود من نیر دیت اکسپریانس بریم بروز اعتبار زیاد نمیکردم از استادا پرسان کردی ازیل که پیشنا سال در حسینی سوسایتی ما گفتم که داستان رفت در ایدلایت در مسجد فاطمیه که آقای سفری نابودی جی کردی یک دنه بنده خدا که میجی فاتحه هم ده بود آقای ابوالفضل
که این هم در دنیا نیرگیت اکسپریانس شده بود که چی اینا صبح مورا امروز هر روز این ड्राइव مونه امروز که استم که بچه مگه ما ड्राइव مونه بچه شی ड्राइव مونه بچه دیگه کچه اکسیدنت مونه بچه شی جوان بچه شی من نشودت فوتو شی فوت مونه چی این خود از که است در کوما مورا بس مورا این داستانه که ما کدوم این بس سویگا مر خانی کوی کت و داستان ها رو مرا گفت امسال قدرتی امسال مادر از مو دو توینز از مور در پارک مبره برای گازماس خوشی چیزا کوک منه مبافع جرسی بس اون بچه بازی مونه بس اونجی از افغانستان هم زیاد است در نوبهار در منطقه اسمو یک زنی افغانی ما یا گیر مادر ممیشنه خب توس کجا هستی مگه ما از ری کویتا هستیم توس کجا هستی مگه ما جاوری و نزی مثلا نزی گما غریب مسکین فقیره او مگه داستان های مگه ما ناجورم او هم در کوما رفته بود او گیر مادر ما قصه من می قصه کی باقاعده در دنیا کی در ورونه ما مشه که ما بسیار شدید ناجور شدم و ما در دنیا رفتم و بسیار شدید مشکلات را دیدیم باز برای ازمتی گذشت خب این ما خلق کردم بنی ایرانیا یا باز اوقات برای بعضی از یوروپی مالک است اینترویو از نام است در کویتا که است یک از دوستان مادر شدیده بود بدترین خوش مثلا زبانش کم صحیح نبود تیز بود آلی او که رفته در اونجی از زبانش که یک مارهایی را دیده یک عذاب هایی دیده مگه چوب شده سکوت گرفته شده اصلا گپ نمیزنه و چندین مرتبه رفته اینا تمامیشی که میمدن گفتن این میخواستم بگم که این دنیا اینقدر وسیع او دنیا از این قدر وسیع تر رنگهایش مختلف او رنگ که مگه مو میبینی رنگ بلیو را او رنگ بلیو در اینجا ملاو نموشن او سبز را از تمام که زیاد او حقیقت را او حقیقت زندگی واقعی اویه همین بنده خدا رو که دیشو گوش میکردم خدایش ایده خبر یک نکته چی گفت بقیه برای خود من مسئله شد یعنی پریشان شدم که ما امدوم در دنیایی که جهنمه این رو میگفت روایت یا عام آدم است از بعد رفتم روایت تو کردم واقعا دنیا جهنم استعمال نشده برای دنیا الدنیا سجن دنیا قیدخانه بسیار محدوده بسیار لیمیت است خلق شده برای یک دنیای حقیقی خب موضوع از ما چی بود از من اگر دیگه باشه گناه شناسی این هر ما مقدمه از خاطر گفتم که از یک طرف انسان اینقدر بزرگ از یک طرف انسان اینقدر برای دنیای حقیقی وسیع خلق شده the target of the life او یک چیز دیگری هسته ما باید خود خورا بازی بیدیم در برای بسیاری بازی ریزه کارها خدمت امروز که کار بود خدمت چی مو گفتم بعد از نماز ظهر که آیت الله جوادی عاملی موگه که در منی دعاهای صحیفه سجادیه نوشته که امام سجاد برای مؤمنین برای مؤمنات صلوات میفرسته همینطور که ما برای اهل بیت صلوات میفرستی برای رسول خدا صلوات میفرستی ائمه اطهار برای ازمو صلوات میفرسته معنیش اینه که امام وقت هم برای ازمو صلوات میفرسته آقای جوادی این رو گفت حیف نیه که امام وقت برای شما صلوات میفرسته و مو خود بسیار در ارزان سودا کنی ارزان چیه زنی من از صبح تا شب را در فکر آخرت نباشی در فکر جمع کدو باشی کار بد چیز نیه کار خوب چیزه باید کار کسته کنی لیکن اگر مؤمن باشه انسان هوشیار میشه از صبح که رای میشه خدایا تو جسم دادی تو طاقت دادی قدرت دادی ما که فکری برم یا ما که درو فلان جای مرم برای عظیم مرم که خانواده را یک لقمه حلال بیدم موشه ثواب ایسا انسان بسیار عظیمه بسیار بزرگه لیکن مو میگنی در مسائل های ریزه خود خورا مبتلا مونی
وقت لیزر نه باز اوقات در گناه مبتلا مونی. مو باید گناه را باید متوجه شونی که گناه چیه. ما اول نشو گفتم در خدمت عزیزان 24 سال در منی قوم خواندی، زحمت کشیدی، 14 سال 14 گینٹه ما میخواندم، مباحثه ها، مشکلات اقتصادی، فاینانشل پرابلم ها، توهین ها و یک بوگازی چیزها. لیکن در یک نقطه رسیدم در منی امزی سوسایتی از خود خو مردمی از خود خو که در منی 24 سال مو اخلاق مردم را رست نتنستیم. یا خود خو کوتاهی از ما یا مردم کوتاهیشی. اقدارهای اخلاقی را پیاده و اپلای نتنستیم منی معاشره. فرنلاین دین قرار میگیریم، مذهب قرار میگیریم، لیکن از دین بیخبر هستیم، از کمال الهی بیخبر هستیم. ریاکاری، بغض، عداوت، دشمنی، غیبت، تهمت، چغلخوری، دوری دلها، اینا عزیزان من انسان را نابود می‌کنه. شما تو خیلی گناه را اگر توجه بدی، گناه که بعضی چون نوام دم میخوایم بگم گناه چیه؟ دم قرآن روز گفتم دول شو که خدا چی میگه. خوب دقور گوش کن، از بعد نگین که کنکلود نموشه. الله نور السماوات والارض، خداوند متعال نور زمین و آسمان های که اینا بحث های عرفانی ما اینا در عمیقش نمور گڑبڑ میشه. خالی می قسم که خدا زمین و آسمان و این ستاره ها اینا تمام نور پروردگار عالم است، جلوه های الهیه. لیکن امی که انسان با ارادی خو گناه کرد، معنیش است که از این نور در ظلمات مورد، از زیر سرپرست پروردگار عالم خارج شده و زیر حکومت نفس اماره و شیطان کسته مورد. زیر پرچم شیطان مورد و زیر پرچم شیطان کی رفت چی موشه زنی من در غفلت. آیت الله بهجت میگه که از برای خدا تا کی را غفلت. ببخشید آقای شهید مطهری، تا کی غفلت؟ اگر این ماه مبارک رمضان مرا از غفلت بیدار نکرد دیگه با ویلای دیگه. خب ممکنه پیشنه ماه مبارک رمضان بسیاری از افرادها بودن امسال زنده نیه. او توفیقی که شما را نصیب شده که بیدار شونی اونا را نصیب نشده در عالم برزخ. آثار گناه بعضی گیر از ما میگه آقا دعای ما قبول نمیشه، دعای ما قبول نمیشه، یک مدو نمیشه، هی ار کاروبار را برم دست میزنم نمیشه. این مسئله کاروبار که برایش برکت نیه، رزق منش برکت نیه، این جدای از یورپی ممالک. دیگه بعضی ممکنه میگه آقا یورپی ممالک نمازم نمیخوانه، اینا کفار است، اینا خود ترقی کرده، او را بیش یک بیس عقیدتی ما اور کار ندارم. روبروی از شماها مذهبیه هستیم که بعض اوقات میگن که آقا دعای ما قبول نمیشه. امام چی میگه؟ امام میگه بعضی از گناه ها توجه کن، یکی از آثار و امپکت گناه و نتایج گناه ایه که دعایش مستجاب نمیشه. امام چی میگه؟ فیقول الله تبارک و تعالی، خداوند متعال میگه، یه میگه حدیث قدسی قرآن نیه لیکن خدا خود چی گفته؟ فیقول الله تبارک و تعالی للملک، ملک برای ملک میگه، برای یک ملائکه میگه، برای یک فرشته میگه، لا تقضی حاجته، حاجت زیر برآورده نکو، واحرمه ایاه فانه تعرض لسخطی واستوجب الحرمان منی. یکی از چیزهایی که گناه را دوار نمیره لیکن مستجاب شونه عزیزانی من، برادرانی من، او گناه است. یک صلوات میخوانیم محمد و آل محمد. آقای عابد کما خوبه ما گفتم بیل که شما چای مخورید، خب ما کم او ما چای مای بخورید. یک صلوات دیگه میخوانیم. هر چی بود ما گفتم دیلم بود کتاب میشنم هم چای بخورم که چی مخاطب. یه دفعه آقای سید احمد که در چیزا بود ادلیتم داد و ایتا شاید آقای خادم دیاد شنید
این برادرانی لین میشنه اونجا نه نشی پیچه نمیتونه به دورانی چیزا که است چای تقسیم کردیم اشاره خبر چای بس اون 5 منت تقریرم کردم مثل از ماوری از منبر تاش قرار بودیش هیچ کسم نگو گفتم چای ببین یک یکی چای خورده بس بعد ماشین نه دیگه شو ما میخوایم که شویشو میلبشونه نه خب چی میگه خداوند متعال میگه انسانی که گناه مونه خدا به فرشتگان میگه که دعای زور مستجاب نکو فانه چرا فانه تعرض لسخطی او درو که اصلا گناه مونه درو او جرأتی به گناه درو مونه یکی از آثار و یکی از نتایج بدبختی گناه اینمیه که مو بعض اوقات درو ناله مونی یک بدو نموشه خدایا مشکلات بری مشکلات درو مایا یک دو توجه کی نزانی من ما میخوایم کلی طور پر گناه رو بگم بس آخرش موری یک گناه شناسی یک علتایش میگی دو گناهکاری قدر خطرناکه یعنی کسی گناه مونه معصیت کار مگر در روز قیامت از سه ادعای بسیار کمک میخواه ای خدا ای عذاب دیگه در عذاب مبتلا میشه مگر کمک کن مرا help me اول که مایا کمک میخواه توجه کن از کی کمک میخواه از خوبا از بهشتیان از کی میخواه یک بگین از بهشتیان اونایی که در بهشت هستن چی میگه قرآن میگه این تفسیر قرآن دیگه خوبه که اونایی قاری تو چی میگه مجرمان در قیامت از خوبان از مؤمنان که است میخواه دمونه سوره اعراف آیت نمبر 50 چی میگه میگه ان افیزوا علینا من الماء او مما رزقکم الله از او آبی که خداوند متعال شما بشتیار پروردگار عالم داده از او یک قطره مورم بدی یک قطره مورم بدی و مما رزقکم الله و از رزقهایی که نعماتی که شما رو میده یک قطره مورم بدی از او بعد چی میگه ایش بسیار عجیبه توجه کن انظرنا نقتبس من نورکم از اون نوری که پروردگار عالم شما رو داده از اون نورم مور بدی یعنی معنی چیه که بهشتیان اونجا یک عجیب نور داره نور داره قرآن میگه در سوره اعراف صاحب نوره این یک ایتیست متوجه نمیشه او میگه آجاقا خدا خبر چی درو هزیان میگه چی چرتیات میگه نه این مؤمنان متوجه انظر نقتبس من نورکم از بعد اونا چی میگه در مقابل چی بهشتیان قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا نور از مور لکو تو باید در دنیا کاری مکدی کد خود خوی نور می اردی قیل ارجعوا بور دزمو دیگه کار نگر اونا باز چی میگه تو کو داستانه دیگه اونا میگه امی گناهکارا جهنمیا قیل ایره میگه علم نکن معکم سوره حدید آیه نمبر 14 میگه آیا ما کدستو نبودی مگر در دنیا اردیمو چای خوردی اردیمو شیرچای خوردی آقای خادم اردیمو امشب که بریانی تند خوردی مثلا چیستی آیا مو کدستو یک جای نبودی بیشتیا چی میگه بودی لیکن تو در دنیا مبتلا شدی مو در آخرت هم توجه دادیم علاوه سات دنیا دیگه تو کار تو تمام برو حالی جایی رسیده که دیگه کار تمام است از زنی من گناهکار نیه دیگه حال بیا حساب کنیم کتی شو از باره غیبت گفتم مو چقدر که از زنی من در غیبت مبتلا هستیم غیبت معنیش چیه بعضی یاد شده پرسان کده بودن که یکی زده بودی بس پرسان کده میسی که غیبت یعنی چی غیبت معنیش اینیه که یک فرد یک کاری غلط کده تو کاری غلط یه زوره عیب یه زوره مور گیر یک دیگه موکی درسته کاری خراب کده
کار شخصی زو بوده یگو غلط کار کرده تو موری گیری دیگه مونی اگر این فرد خبر شد که ما رفتم کاری غلط تو گیری ثرد پرسن رسندوم و ما بد مپایر بگه غیبت و بینی و بین الله اگر شما کاری بد کنی ما بور میگو کس دیگر بگم یار یه تین ترا غیبت داره بچ مایا نمایا هر کس بچ مایا بابا این کاری شخصی از ما بوده چرا درو غیبت مونی درو تو چرا درو تو تهمت میزنی درو یا دیگه گناه ها دین شما علت های غیبت گفتم هر کس که گوش نکرده این سلسله واره چند علت را که از نگاه علم نفسیات که چرا خبر هسته که غیبت الغیبت اشد من الزنا بازم غیبت مونی چرا غیبت مونی خبر هستیم بازم غیبت مونی این علت چی ما 5-6 دلار دیشو گفتم امشو میخوایم آثار غیبت رو بگم که اگر کسی غیبت کرد چیکار میشه یاد چون باشه از من یاد چون باشه غیبت یا گناه یا تهمت یا چغلخوری اینا مانند آب میله گنده و نالی ولی است یا زهر است که اوشو گفتم این مقدر اصطلاح فقهی اثر وضعی اثر چی وضعیت چی خود نشون میده امام موسی کاظم علیه السلام از علم ظاهری خو استفاده از علم باطنی خو استفاده نکرد غلام خوری که گیبور آلو بخر مثلا آلو رفت خرید آپس دمیرا امات آلو را مثلا 2 درهم خریده بود امات دمیرا آلو را 4 درهم سودا کرد آلو را ورد پخته کرد یه سبزی بوده امام موسی کاظم خورد چی را متوجه هستی خورد و خبر شد که این کار دمیرا کرده حلال کار کرده حرام نکرده لیکن یک شبهه ایجاد شده برای امام الٹی کا استفراغ کا دستای خندت کی آلو رو من دوباره توف کنم بابا یا امام تو خبرم نبودی حرامم نیه شبهه نکر امام چی مگه مانند از یه گناه که تو منه گلاس خبر نداره که بجای شیرچای زار است تو به ما به عنوان شیرچای مخرم لیکن او زار است اگر بخوری چیکار میشه باید تو امبولانس باید ببره باید معده تو باید شستشو کنه گناه نمی ترست زانی من نابود من انسان را یک آثار غیبت چیه عذاب سخت در انتظار غیبت کننده عذاب سخت در شب معراج امام حضرت رسول گرامی اسلام درو موره کد ملائکه کدی حضرت جبرائیل در جای میرسه که مردم درو کسته چنبل میکشه خود خورا ناخونای کلان داره درو خود خورا بیل آقا میشه آقا یک لحظه بیل درو خود چنبل میکشه درو خود پارا مونه مگه یا حضرت جبرائیل ای کیه بس مگه این فردهایی هسته انسانهایی هستن که عیوب مردم را به عنوان غیبت در سیمنه جای میرسندن سیمنه جای عذابهای سخت در عالم برزخ منتظر انسانها هسته و انس بن مالک این روایت از رسول خدا نقل منه یک دو که عذاب سخت منتظر از این شخص هسته او عذاب قبر است قبر سه عذاب داره سه تقسیم میشه یک سوم شی مال افراد های هسته که غیبت مونه مال افراد های هسته که غیبت مونه هر کدام در غیبت مبتلا هستیم هر کدام بلا استثناء یک که عذاب سخت در منتظر شسته دو خروج من الولایه الى ولایت الشیطان از ولایت خداوند متعال از زیر سلطنت پروردگار عالم ایدر بگم از زیر رحمت خدا خارج شده زیر ولایت و حکومت شیطان میاد دیدی بعض اوقات بعضی شما میگین او وای فلان نفر چطور گمراه شد او میدره یواش ولا تتبع خطوات الشیطان ده من روایات هم ده من آیه قرآن که ولا تتبع خطوات یعنی قدم به قدم شیطان تدریجا انسان را بازی میده شیطان تدریجا بازی میده انسان را در پیشنه در ایام فاطمه عرض کردم که شیطان از یک مجتهد که در امیالیه انفارمیشن شی بسیار زیاد است از علم نفسیات بسیار خبره علم نفسیات که ما یک فرد را چطور بازی بدم عمر نمگه کسی بیا بر
در کلب برو مثلا شراب بخور عیاشی کن، مرد یک دیگه بازی میده آقا فلان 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 یک دیگه، هر کدام به حساب نفسیات چی بازی میده. امزو خاطر بعضی انسان میگرنه او وای 10 سال بعد 20 سال بعد 30 سال بعد 5 سال بعد میگرنه که فلان نفر در خلاف دین شد و چرا او علمی گناه غیبت کده افتچیک تهمت زده افتچیک او غیبت راوی دروغ به گردن راوی اماد کسته گفت کار تمام شد. زیر پرچم و ولایت شیطان انسان قرار میگیره. وقتی که زیر پرچم و ولایت شیطان کسته عزیزان من قرار گرفت از او بعد انسان نابود مشنه که در منیمی زمان که پیشنه ساله گفتم بعضی خبر استید این باز تکرار منم مسئله مهمه که مانند آیت الله العظما نه آیت الله العظما آقای امجد مشه چی مشه؟ گمراه 70 سال عمر شد 70 سال فرانس تو تامونه اما ما سرش گرفته میشه و خلاف دین و خلاف اسلام و خلاف اصولهای دین کسا گپ بزنه. یک 70 سال ای آیت الله امجد مو مرفتی دیس چی ملاو مشدی و واقعا خدا را شاهد است که ما بسیار بزرگ آدم نیستم. وقتی آقای شیخ ولایت که مردگریزی ای که جوانها بسیار روابط داشت آقای شیخ ولایت بود دل من نلگید خدا خبر دل من کدامزی آدم نلگید ایو فردی بود که دامزی ماهای مبارک رمضان دعای ابو حمزه سمالی را از شبکه و چینل 3 بسیار مهم ایران کسته شر میداد. دعای ابو حمزه سمالی را شر میداد. مخیال نکنیم از من هیچ ضمانتی نیه هیچ گارانتی نیه. یک گناه در ایام فاطمیه گفتم یک گناه شیطان چیکار کرد 40,000 سال موگی 10,000 سال موگی 6,000 سال عبادت چیره از این دربار خدا رانده شد بر شد. یک گناه تکبر یک گناه شما چی خوش بینی باشیم که خدایا ما گمراه نیستیم. ها خدا در باز توفیق میده شما. خدا بسیار مهربان است. خدا شاهده بسیار کریمه. ما شما امشب میخوایم امشب بیا تمامی ما قبل از سحری که کردیم همی که آزان نیم گنچه منده از اولاد از تمام شما فعلا در جای خونه اونا رو که نارشته در یک اتاق برین عزیزانی من جای نماز آور کن نماز شبم نخوانیم فقط سجده کرین بگی خدایا ما میخوایم که دستو آشتی کنیم ما میخوایم که دستو گپ بزنم شما را قسم میدم به ذات امزی خداوند عزوجل که چنان سکون و چنان آرامش و چنان کست قلبی تمانینه به دست شما مایا که شاید در دنیا نیا در تاریکی باشین دیگه اتاق نیم گنچه دیره 10 منیت هم دیر است. به قول آیت الله جوادی 5 منیت یک توفیق اجباری است از من امشبها. وای بر حال کسانی که در این شبها بازم دنبال افواه و پروپاگاندا و تهمت و چغلخوری و دیگه مصیبت های گناه های دیگه باشه. پناه میبرم به ذات خداوند متعال از شر شیطان از شر نفس اماره که حضرت یوسف روبرویش زلیخا برهنه قرار گرفت گفت این النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربی تو رحم نک اگر نکنی تباه میشی. از رحمت خدا باید ما ناامید نشیم. هی لکن سعی کنیم از زنی من این مایزمو کد ماهای دیگه باید فرق کنه همیشه دیاد چون باشن. هر کسی که زنی من ازال تصمیم بگیریم غیبت کد روی شما بگین دوستی در جای خوب. یک دفعه اجتماعی است اگر مسئله مهم است اون دیگه داره. یه دفعه که یک شخصی مسئله یک نفر دیده که یک پوچکی گناه کرده در پوچکی یک دیده کلب رفته بازار چی کار داری دزو چرا آبروی شیر مبری منی قدرت پیدا کن که در
تاریکی قبر کسته ریشم مسئله نشنه. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إنا نسألك وندعوك باسمك العظيم الأعظم العز الأجل الأكرم بحق مظلوم أعلم، بحق اول مظلوم که ایما شهادت شب نزدیک مشایسته آیسته، بحق عزیز پروردگارا درک حقیقی و درک واقعی عظیم ما را و شبهای قدر را نصیب بفرما. پروردگارا گناهان ازمو، گناهان والدین، گناهان ذوی الحقوق ازمو را ببخش و بیامرز. پروردگارا به حق محمد و آل محمد اتحاد، اتفاق، محبت را بین مؤمنین و مؤمنات زیاد بفرما. اونهایی که اولاد ندارن به حق باب الحوائج علی اصغر علیه السلام اولاد صالح عنایت بفرما. مشکلات این جمع، مشکلات این عزیزان برادران را حل بفرما. پروردگارا به حق محمد و آل محمد شهدای عزیز ازمو درجاتش عالی است، عالی تر بفرما. دیار محمد امیالی دو شهید عزیز ازمو سالها سال زندگی کردی، شهید مهدی منتظری شب 23 شهید شد، آقای عباس شهید شد. خدایا اینا را به شهدای کربلا محشور بفرما. پروردگار عالم توفیقات خدمت بدین به جوانها ما را نصیب بفرما. برای تمام اموات گذشتگان شهدا رحم اللهم یقرأ الفاتحه مع الاخلاص والصلوات. تا فاتحه میخوانیم خواهرای عزیز همیشه در کارهای خیر پیش بوده. باز ما گزارش منم اونایی که مورد رو میشنوم که این حال که گرفته شده برای خواهرها است، جای تنگ است، اولادها ولبا بسیار بود جایشی برای اولادها است. هر چقدر که کمک میتونیم. یک خواهری گفته که ما 500 ما میدم، یعنی یک جایی که داده نمیتونیم دیگه. شما هم همیشه ما که دمنیم 13 سال که استرالیا رفتیم دی الحمدلله خواهرها بیشتر کمک کرده که لایق خود دادن یک بلو چیزان دیگه. این جزوال کارهای فرنگی هم موشه، کارهای اجتماعی هم موشه. یک دیگه خود بگین و میتر گوار بیرسندن این گوای خوب را تا انشاءالله در زودی به زودی حال گرفته شونه. انشاءالله که اعمال شما دعای شما قبول کسته باشه. یک صلوات بخوان محمد و آله.